یکی از سوالاتی که شاید ذهن خیلی رو درگیر کنه اینه که بهترین و سالمترین آبی که میتونیم مصرف کنیم چه آبی است؟ بالاخره آب لوله کشی شهری خوبه یا ما باید حتما آب معدنی بخریم؟ یا از اون طرف باید بریم دستگاه تصفیه کننده آب بخریم از اون استفاده کنیم یا حتی آب بجوشونیم؟ تو این ویدیو علاوه اینکه همه این آبا رو با هم مقایسه میکنیم، فواید و مضرات هر کدوم هم میگیم. اول از همه بریم سراغ آب لوله کشی شهری. خب تو هر شهری شرکت آب و فاضلاب طبق یه سری استانداردها، استاندارد 1035 میاد آب رو سالم سازی میکنه و ایمن میکنه و در دسترس مردم قرار میده. هدف آب لوله کشی شهری اینه که یک آب سالم و ایمن رو در اختیار مردم قرار بدن و به روش‌های مختلفی مثل کلور زدن یا روش‌های دیگه میان آب رو تصفیه میکنن و اون باکتری‌های بیماریزا یا پاتوژن رو از آب جدا میکنن. بیشتر باکتری‌های کلیفرم هستن مثل ایکولای و اینها. در کنار این سالم سازی با یون فلوراید اون رو هم غنی میکنن که اضافه کردن یون فلوراید برای سلامت دهان و دندان هست. ایران هم مثل خیلی از کشورها این کار رو انجام میده. از نظر سلامتی شما با اطمینان بالای 99% میتونید آب شهری رو استفاده کنید و مطمئن باشید که این آب سالم و با کیفیتی است. تنها تفاوتی که میمونه بحث سختی آب هست. اگه شنیده باشید مثلا میگن آب شیراز نسبت به آب تهران مثلا گچ بیشتری داره یا درجه سختی بالاتری داره، که در مورد سختی آخر ویدیو بعد از اینکه همه آب‌ها رو با هم بررسی کردیم یه صحبتی می‌کنیم. آب بعدی میشه آب معدنی که حالا استانداردهای آب معدنی تو ایران با سایر کشورها یکم فرق میکنه که حالا به اون کاری نداریم، ولی آب معدنی اسمش همراهش هست دیگه، یعنی آبی که از دل کوهستان یا چشمه ها به دست اومده باشه و باید در همون محل هم پر بشه. ما یه آب دیگه داریم مشابه هم آب معدنی به نام آب آشامیدنی که توی حالا مثلا سوپرمارکت ها اینا میتونیم ببینید، همه اینها به صورت بطری عرضه میشه دیگه. فرق آب آشامیدنی با آب معدنی اینه که آب معدنی مثلا از فلان کوه گرفتن، ولی آب آشامیدنی همون آب شرب لوله کشی است که فقط به صورت بطری در اومده و در اختیار شما قرار گرفته، میتونید استفاده کنید. آیا استفاده از آب معدنی آب آشامیدنی خوبه؟ به طور کلی ما فقط در یک صورت مجاز هستیم که از آب معدنی اینها استفاده کنیم، اونم زمانی است که به آب سالم دسترسی نداریم، حالا یا در سفر هستیم یا در مکانی هستیم که نسبت به سلامت اون آب شک داریم. در غیر این صورت آب معدنی نه تنها زباله خیلی زیادی تولید میکنه، بلکه خیلی اوقات خطر برخی از ترکیباتی که از اون پلاستیک حالا ظروف پت آزاد میشدن ما ممکنه باهاش درگیر باشیم. ترکیباتی مثل بیسفنول A تحت گرما یا سرما ممکنه از این بطری‌ها آزاد بشن و برای ما مشکلاتی رو ایجاد کنن. دسته بعدی میشه استفاده از دستگاه‌های تصفیه خونگی هست. ما برای تصفیه آب روش‌های گفتیم مختلفی داریم، استفاده از کلور هست، یووی هست، اوزون هست. این دستگاه‌ها ولی اغلب کاری که انجام میدن میان سختی آبو کم میکنن، یعنی میان کلسیم و منیزیم آبو کم میکنن و از اون طرف حالا فسفر آب زیاد میشه. از نظر سلامتی مشکل خاصی ایجاد نمیشه و شما میتونید اون آبو استفاده کنید، ولی در نهایت شما اون آبی که میخورید از نظر سلامت زیاد فرقی نمیکنه. حتی در برخی از مواقع اگر شما اون فیلتر تصفیه آب رو به موقع عوض نکنید حتی میتونه بدتر باشه و سلامت آب به خطر بیفته. یه دسته از افراد هم مثلا علاقه خاصی به انواع منابع طبیعی دارن، مثل حالا چشمه ها، رودخانه ها یا حالا قنات ها و اینها. فقط باید دقت کنیم، ما مشکلی که با آب چاه و قنات و این چیزا داریم معمولا بحث آلودگی هست، به خصوص اون پاتوژن هایی که گفتیم ممکن است درگیر باشه. حتی دیده باشین افرادی که به صورت حرفه‌ای طبیعت گردی میکنن اگه بخوان از آب حالا طبیعت استفاده کنن یا قرص کلور در اون میندازن یا از یک سری دستگاه‌هایی که برای تصفیه آب هست استفاده میکنن، بحث ایمنی در این زمان برای ما خیلی مطرح میشه و اگر نسبت به سلامت آب شک داریم نباید اون رو مصرف کنیم. یک سری از افراد هم مثلا میان آب لوله کشی شهری رو میجوشونن و بعد استفاده میکنن. به طور کلی جوشاندن آب تو درجه سختی آب زیاد تأثیری نمیذاره، یعنی کلسیم و منیزیم اینا رو کم نمیکنه، ولی از اون طرف خطر برخی از ترکیبات عالی مثل انواع آفتکش‌ها یا حشره‌کش‌هایی که توسط منابع مختلف وارد آب‌های زیرزمینی شدن میتونه خطر اون رو کم کنه، چرا که در اثر حرارت اینها معمولاً میشکنن. پس استفاده از آب جوشیده سرد شده از این نظر میتونه بد نباشه. یه دسته ممکنه به شما پیشنهاد کنن آب مقطر بخورین که اصلا لزومی نداره. آب مقطر آبی است که تمام مواد معدنی اون گرفته شده و خوردنش ضرری نداره ولی الزاما سودی هم نداره. شد انواع آب‌های موجود در دسترس. در رابطه با سختی آب، سختی یعنی میزان مواد معدنی و مینرالی که در آب وجود داره و هرچی بیشتر باشه خب یعنی درجه سختی آب هم بیشتر میشه. به طور معمول اون آب‌هایی که موجود و در دسترس ما هستن بیشترین مینرال هایی که دارن حالا کلسیم و منیزیم هست و بقیه مینرال ها خیلی کم هست
و اینکه حالا مثلا میبینید مثلا میگن آب شیراز نسبت به آب تهران گچ بیشتری داره یا سنگین‌تر هست، بیشتر برمیگرده به همین مواد معدنی. اگه دیده باشین وقتی مثلا لیوان میشورین ممکنه یه سری سفیدی‌های رسوب کنه اینها، ولی خب زیاد نمیخواد نگرانش باشین. چرا؟ چون وقتی شما یه لیوان شیر میخورید 10 تا 100 برابر مواد معدنی بیشتری نسبت به کلسیم و منیزیم نسبت به اون آب میگیرید و خوردن آب مهم هست. آب تو بدن شما نمیجوشه که بخواید نگران اون رسوبات حالا کلسیم و منیزیم در بدنتون باشید. یه نگرانی دیگه که گاهی شایع است بحث pH آب هست. جالب بدونید که انواع آب‌هایی که با هم بررسی کردیم pH نزدیک خنثی داره، یعنی بین 6.5 تا 7 و کلا بدن ما مثلا اسید معده خودش pH نزدیک 1 داره و خیلی اسیدی است و این آب به این راحتی نمیتونه بدن ما رو اسیدی کنه و نگرانی زیاد در این مورد نمیخواد داشته باشید. این شد کلیتی که لازم بود در رابطه با انواع آبها بدونید و انواع سلامتی آبهایی که میتونه در دسترستون باشه. عرض کردیم در 99% موارد شما میتونید آب لوله کشی رو بدون هیچ نگرانی مصرف کنید. امیدوارم مطالبی که گفته شد به دردتون خورده باشه.